با ادامه برنامه چهار دیوالی از شبکه جهانی آریانا خوش آمدین. امروز روز سوم عید سعید فطر هست. عید شما هموطنان عزیز باز هم مبارک باشه که شما بیننده آریانا در شرق میانه، آسیا، اروپا، آمریکا و 34 ولایت از افغانستان هستین. میریم طرف مهمان چهارم برنامه، سر میزنیم بلندن مرکز انگلستان و مهمان ما رئیس دوستان حزب محافظه‌کار بریتانیا و افغانستان بانو شبنم نسیمی همی لحظه روی خط اسکایپ با ما رابطه ایشان تامین شده. بانو نسیمی سلام بر شما. سلام بر شما و بینندگان عزیز تلویزیون آریانا و پروگرام چهاردیوالی، امیدوارم جور و سرمن باشیم. بسیار تشکر. اید شما و خانواده محترمتان همچنان مبارک باشد. اید شما مبارک. اول پیش از که گفتگوش رو شروع کنیم میخواستم که تسلیت عمیق خود به خانواده هایی که فامیل خود از دست دادن به خاطر حادثه وحشتناک دشت بچی و سایر ولایت های افغانستان میخواستم که ابراز کنم. واقعا یک حمله ظالمانه بود و امیدوارم که همه ما در هر سایر دنیا که هستیم بتانیم که مبارزه کنیم به صلح و آرامی و آینده افغانستان، و همچنان که امیدوارم این عید یک برکت خوب به هم ما بیاره. بسیار تشکر، ممنون شما. کمی اگر در مورد خود صحبت بکنین بد نیست که شما در کجا تولد شدین، در مورد تعلیمات، تحصیلات عالیتان و کارهایی که تا هنوز ادامه داره و در گذشته شما انجام دادین در لندن. بله چرا نه، ما در خارج به دنیا آمدم، در روسیه و تمام زندگی خود در لندن سپری کردیم. 20 سال گذشته و در اینجا تحصیلات خودم تمام کردم در رشته حقوق و بعدا ماستری خود در اینترنشنال سکیوریتی و تروریسم و کارهای که فعلا انجام میتونم زیادتر سر آینده افغانستان کار میکنیم که بخیر شرایط خوبتر بیایه و زندگی مردم افغانستان بهتر شوه. کار خودم از نگاه رئیس حزب دوستای محافظه کار با افغانستان ایست که مردم افغانستان با کشور انگلستان و دولتشان نزدیک بسازم و مشکلات هایی که ما داریم اینا به گوش های سیاست مدارای بریتانیا برسانم که از بتانیم از دوستای خود در خارج مخصوصا در بریتانیا استفاده کنیم و کمک از واره به دست بیاریم به آینده افغانستان، بعد از مخصوصا که خروج امریکا و انگلیس بعد از معاملاتی که با طالبا داشتن، ببینیم که چطور افغانستان در چی وضعیت میمانه و بتانیم که به آینده افغانستان هم کمک دوستای خود در خارج داشته باشیم. چقدر صداهای شما شنیده میشه و یا شنیده شده و یا کار شما کردین در افغانستان بر مردم افغانستان؟ خود من در 20 سال اخیر هر دو سال کوشش میکنم که پس سفر کنم به افغانستان. یک کشور بسیار زیباست، مردم زیبا دارن و خوشایند است سفرم که پس میایم. و یک چیزی که همیشه پس لندن که میایم از دست میگیرم با سفرم به طرف افغانستان است که افغانستان به حد بی اندازه رنجیده هست و بسیار مهم است که همه ما وقتی که تواناییش داریم بتانیم که از تجربه خود از عموم قدرتی که داریم در خارج استفاده کنیم که صدای مردم افغانستان به گوشای دنیا برسانیم. و تا حال کارهای من خوشبختانه پیش میره، آسته آسته بخیر ببینیم که چقدر میتانیم که مخصوصا مسئولتر که در لندن زندگی میکنم سیاست مدارای بریتانیا به وضعیت افغانستان
کمک بیدار بسازیم و بشنون. متاسفانه شرایط افغانستان در این 20 سال آخر بهتر نشده از نگاهی که حمله انتحاری هنوزم به سر مردم افغانستان اجازه می شود و بسیار نگار به ما چیز می ته. چی میگن شما را رنج می ته. بله من رنج می ته و جگرخون می سازه. من می فهم در خارج به دنیا آمدم و در می جز زندگی خود تیر کردیم، اما خانه ما افغانستان است، فامیل زندگی ما افغانستان است و مسئولیت داریم که کوشش کنیم از هر چیزی که داریم از ما استفاده کنیم که حداقل 1% کمک به ما برسه. بسیار کار نیک انجام میدین، واقعا قابل قدر هست. امروز روز سوم عید سعید فطر هست. تجلیل عید در انگلستان، در لندن چگونه هست؟ افغان هایی که اونجا زیست و زندگی دارن، فرق تجلیل عید در لندن با کابل و یا در کل در افغانستان چه هست؟ چون عید امسال متفاوت است از سالهای پار و سالهای گذشته، بس ویروس کووید 19 یا کرونا مطرح است، اکثر مردمان جهان در خانه های خود به سر میبرند و حالا صرف از طریق تلفن به همدیگر مبارک باد میگن. بله مثل که شما میدانین وضعیت کرونا نه تنها در افغانستان بلکه به جهان تاثیر بسیار عمیق داشته، زندگی همه گیره تغییر شده. حالا هم ما در خانه دور از فامیل، دور از دوستا زندگی خود تیر میکنیم و میفهم که این عید به مقایسه به سالهای گذشته یک چیز نمی باشه. بسیار نه تنها از اینکه وضعیت افغانستان مخصوصا فعلا خراب است، اما همچنان که زیاد مردم از دوست و فامیل خود دور هستند به خاطر خطر کرونا. فرق تجلیل عید در لندن و افغانستان به نظر من زیاد است. اولی که مردم افغانستان که در خارج هستن دور از خیش قوم خود هستن اینجا، پس امو صمیمی و گرمی عید نمیتونن تجربه کنن. و در گذشته که افغانستان خودم هم سفر کردم، امو رسم رواج عید با مثلا با پدر و مادر بزرگ آدم، با خاله و عمه و ماما آدم که تیر میکنه بعد از نماز عید مبارکی که میته، همو یک حس خوشی به آدم میته. پس مقایسه نمیشه، در اینجا فرق میکنه دور از وطن تجلیل عید. اما هنوزم در سالهای گذشته کوشش میکنیم به خود یک محیط، یک فرصت پیدا کنیم که آیا برگزاری محافل فرهنگی، برگزاری کنسرت ها، گرد هم جمع شدن افغان های مقیم لندن یا در انگلستان در گذشته بوده یا خیر؟ مثلا خود انجمن آسیای میانه و افغانستان این کارها را کرده که افغان هایی که در لندن زندگی میکنن گرد هم جمع بکنن و برنامه های فرهنگی برگزار بکنه، حتی حداقل تمثیل بکنن و حداقل حق خود ادا بکنه در تجلیل از عید قربان، نوروز، عید سعید فطر و یا روزهای ویژه دیگر. بله بخیر درست میگین. دور از وطن ما کوشش میکنیم به خود یک محیط بسازیم که با دوستا و با سایر مردم افغانستان که در خارج هستن یک جای تجلیل کنیم، از طریق برنامه اجتماعی، برنامه فرهنگی، برنامه که تجلیل عید میشه در سر و سر نتنه لندن در مرکز انگلستان، اما در تمام انگلستان این کارا میشه و مخصوصا ما خودم هم هر سال برنامه عید میگیریم و امو رسم رواج که در افغانستان داریم کوشش میکنیم که حفظ کنیم در لندن هم. بسیار تشکر بانو شبنم نسیمی، رئیس دوستان حزب محافظه‌کار بریتانیا و افغانستان در لندن، که حاضر شدین با ما صحبت بکنین، پیام مشخصی داشته باشین، گفتنی که ما نگفتیم در برنامه یاد نکردیم در ذهنتان باشه، میتونین به کمری تلویزیون آریانا بگوین. زنده باشین، تشکر بسیار زیاد که مرا دعوت کردین بر برنامه خودتان. اولی که میخوام بگم مخصوصا به مردم افغانستان عیدتان مبارک. امیدوارم که روزای عید به خوشی تیر شوه. میفهم که عید فرق میکنه به عیدهای گذشته، اما مردم افغانستان مخصوصا کسایی که در خارج کار میکنن و زحمت میکشن که شرایط افغانستان تغییر کنه، هنوز هم با حمایت شما را میکنه و همیجا دور از وطن ما کوشش میکنیم که صدای شما را
به مردم برسانیم و خدا کنه به خیر در آینده خود خودم خود برسانیم به شما و از شما حمایت کنیم. عید شما مبارک، روزای خوب داشته باشین و خدا سرمند نگاه کنیم. بسیار تشکر، خداوند یار نگهدارتان. ممنون و مشکورتان. تشکر بسیار زیاد. خداحافظ. تشکر میکنیم از بانو شبنم نسیمی از لندن که با ایشان صحبت‌های خودمانی کردیم. اونجا نگاشته شده بود که مکتب فردوسی در لندن، اگر اشتباه نکنم شعر از فردوسی به ذهنم رسید و یادم آمد، میگه گلستان که امروز آید ببار، تو فردا چینی گل نیاید بکار. یعنی آنچه که ما امروز در اختیار خود داریم، آنچه که امروز تیار هست، باید از او استفاده بکنیم، باید بالاخره خوش خود را نگاه بکنیم و به فکر فردا نباشیم، چون فردا امروز هست. امروز را باید خوب زندگی بکنیم و امروز بالای زندگی ما باید حاکم باشیم و از لحظه لحظه و از ثانیه ثانیه و دقیقه دقیقه زندگی ما لذت ببریم. این بود داشته‌های امروزی برنامه چهاردیوالی تلویزیون آریانا. تا برنامه دیگری که من خوشحال آصفی در خدمت شما عزیزان قرار میگیرم، تا درود بعد، بدرود.